خب از اینجا که تهران رو فتح میکنن، مجلس رو نونوار میکنن. این بار مجلس جدید دیگه به اسلام هم نمیخواد باج بده. این بحث خیلی حساسیت برانگیزه، باعث میشه که ائتلاف شکننده نیروهای روحانی با لیبرال ها منفجر میشه و بعد یه حادثه پیش میاد. نیروهای مسلح مشروطه یعنی گپرین خان و آقای ستارخان تو روی هم میایستن و با تضعیف جبهه انقلابیون روسیه فرصت رو برای این کارهای کفتاربازی که معمولا میکنه مهیا میبینه و ایران رو اشغال میکنه. تحت فشار وقایع و حتی بیشتر از آن تحت نفوذ بریتانیا و روسیه، شاه تلاش کرد تا مشروطه را احیا کند. اما این نبرد پیش از آن که آغاز شود شکست خورد. یعنی قبل از اینی که اینا بیان تهران رو فتح بکنن، شاه هم خودش، روس و انگلیس بهش فشار میارن که مشروطه رو احیا بکن، ولی نمیتونه این کار رو بکنه. از اون به هر حال تغییر دادن گفتمانی که به سرعت نمیتونه. تو تا حالا ضد مشروطه بودی، حالا میخوای احیاش بکنی. پس از چندین ماه آشفتگی در استانها، پایتخت منزوی شد و به تدریج محمد علی شاه اعتبار اولیه خود را به عنوان تضمین کننده بازگشت نظم از دست داد. دلیلی که محمد علی شاه میرفت سرکوب‌ها را انجام میداد چی بود؟ بهانه همیشگی دیکتاتورها، برقراری نظم. چرا؟ چون هم اکثریت مردم که خاموش هستن دنبال چه عافیت طلبی هستن. حالا این شاه باعث شده که کل کشور شده درگیری مسلحانه شده. پس اون مسئله که من اینجا مدافع نظم هم دیگه آخرین سنگر دیکتاتور چیه؟ ایشون که فردی که چماق به دسته دیگه. مشروعیتش از کجا میاد؟ من نظم انجام میدم. بعد میرسه به جایی که نظمم تو کشور، بازاریان نمیتونن معامله‌ای بکنن، مال و تجاری بره و بیاد. میگه هرچی بیشتر دیگه این باعث شد که مشروعیت ایشون و دلیل وجودی شاه از بین میرفت. نتوانسته بود مزیت خود را برای افزایش تجارت مورد استفاده قرار. مهمترین درآمدهای ما چی بود؟ همین یکیشون تجارت بود و گمرک‌ها بود و از این چیزا. این خود این تجارت به شدت آسیب دیده بود. بنابراین مسائل مالی همیشه بسیار مهمند. بازاریان بین دو نگرانی تقسیم شدند. از یک سو نیاز به امنیت وجود داشت تا کالاها به راحتی جابجا شود و به صورت امن فروخته شود. از سوی دیگر نیاز به ثبات اجتماعی بود. معمولاً اغلب بر پایه اعتماد متقابل معاملات انجام میشد و گاهی اوقات تأییدات مذهبی و پادرمیانی‌های مذهبی. گفتیم که مذهب چه نقشی داشت تو بازار، در هم تنیده بودن، خیلی‌هاشون احکام مذهبی داشتن، معاملات یا مثلا دفترخونه‌ها دست اینا بودن. اینا رو نمی‌رسیم تکرار کنیم که در هم تنیدگی مذهب با بازار چی بود. ولی خب خود بازار هم منافع خودش رو داشت، احتیاج داشت به ثبات و آرامش اجتماعی که این دوباره از بین میرفت. در غیاب یک دولت قوی، اقتدار مذهبی و مقبولیت اجتماعی برای بازار ضروری میشد. یعنی وقتی که بازاری‌ها دیدن محمد علی شاه نمیتونه نظم رو برقرار بکنه، اینا کم کم آماده میشن که برن به سمت چی؟ اقتدار مذهبی. یعنی بیشتر و بیشتر با اون اقتدار مذهبی همسو بشن و با چی؟ با اون چیزی که مردم میخوان. مردم چه میخواستن؟ حکومت قانون و مشروطه میخواستن. پس بازاریان بر چه اساس حرکت میکنن؟ بر اساس منافعشون. یعنی تمام مهرهای شطرنج بر اساس منافعش حرکت میکنن. حالا بازار هم روش اشکالی داره. دیدید مثل اون سپهدار تون کابونی رفته بود برای سرکوب تبریز، بعد پیوست به اینا. چرا؟ چون ستارخان برنده شد اونجا. بازارم اینجوری. اول مثلا خیلی، حالا بعضی از کنشگراشون داره میگه خیلی با انقلاب، یعنی با محمد علی شاه مخالف نیستن، ولی جلوتر که میان میبینن که کارکرد نداره محمد علی شاه، کم کم آماده میشن که تغییر موضع بدن. مشروطه به عنوان چارچوبی منطقی بود برای مقابله با استبداد و انقلابیون و اینها میگه حتی آماده میشدن که حتی وجودی که انقلابیون بی تجربه بودن. خب به هر حال اون الیت حکومتی قاجار سالهای طولانی سر کار بودن. درسته که نیروهای بدی بودن ولی حداقل کارنامه‌ای داشتن، یه استیلای رو امور کشور داشتن. ولی این انقلابیون خیلی هاشون کاملا بی تجربه به امورات کشور بودن. بازار چیزا براش مهمه. بازاریا یعنی سرمایه هم چیزیه. سرمایه یک چیز بی احساسه، دنبال امنیت، دنبال قابلیت پیش بینیه. یعنی وقتی که میخواد انقلاب بشه، کشور میخواد به کجا بره، این بازاریان که صاحبان سرمایه هستن اینا براشون مهمه. ولی با توجه به اینکه شاه دیگه نمیتونست امنیت رو برقرار بکنه، داره توضیح میده که بازار هم آماده میشه که انقلابیون بی تجربه رو بپذیره. حالا ممکنه سوال بشه که اینا مهمه؟ آقا بسیار مهمه. داریم در مورد نیروهای اثرگذار در توازن قدرت اون روز با هم صحبت میکنیم. یکیشون قدرت‌های خارجی هستند، یکیشون بازار، یکیشون روحانیونن و یک نیروی جدیدی که متولد شده، یعنی نیروهای مسلحی که میخوان انقلاب بکنن. در اواسط ژوئیه 1909 مشروطه خواهان تهران را تصرف کردند. پس قبل از اینکه تهران تصرف بکنن که ماه ژوئیه باشه، چیزی حدود 2-3 ماه قبلش
محمد علی شاه خودش مثلا میخواست مشروطه رو احیا کنه، ولی خب نمیتونست دیگه. مثل که تا حالا تمام عمرت با چیزی بجنگی، حالا بخوای ظرف 2 ماه رنگ عوض کنی برگردی به اون، نتونست و تهران فتح شد. شاه به سفارت روسیه گریخت و با کناره‌گیری به نفع پسر 11 ساله‌اش احمد شاه جدید شد. او با یک مستمری، یعنی یک حقوق ثابت، برکنار شد و به اودسا تبعید شد. اودسا یه جایی تو اوکراین امروزی. یعنی می‌بینی دیگه طرف کلاً وابسته به روسیه است. وقتی مشکلی پیش میاد سفارت روسیه، وقتی که میخواد تبعید بشه یه بخشایی از که تحت نفوذ روسیه هستن. این پناه گرفتن ها و در رفتن های هر کدوم از این کنشگرا به یک کشوری مرتوجهتون باشه. این صدای اعمال بسیار بلنده، نشون میده که اون فرد کدوم طرفی ایستاده. قبل از انتخابات جدید انقلابیون یک مجمع عالی به رهبری رئیس بختیاری سردار اسد ایجاد کردند. آقا بعد از براندازی میخواین چیکار کنید؟ هیچ، خیلی ساده. نیروهای فاتح یک دولت موقت یا یک مجمع موقت یه چیزی تشکیل میدن، خودشون در رأسشن، یه چند تا تکنوکرات هم میارن. قذافی هم اینه بلد بود، برید بخونید. کودتا که کرد همین کارو میکنه. یه مجمع خوش در رأسشه، بعد یه فرد تحصیل کرده که تو زندان بود رو، آدم فکر کنم اقتصاددانی بود چیزی بود، میاره میذاره اونجا. بنابراین این صحبتا که آقا مثلا احمد جنتی رفت فردا بیچاره میشیم، کیو بیاد، اصلا نگران نباشید، تاریخ اینو به شما میگه. همون نیرویی که خودش براندازی رو انجام میده در رأس یه چند تا تکنوکراتی که به لحاظ سابقه مشخص سمت مردم بودن، سمت استبداد نبودن، اینا میان. بنابراین نگرانی‌های خاص به خودتون راه ندید. این مجمع که شامل 300 نفر بود به جای مجلس در تصمیم گیری ها به صورت فوری عمل میکرد. پس بعد به محض اینی که تهران فتح شد بلافاصله که فرصت نبود انتخابات بذارن، نماینده ها بیان، رئیس مجلس، آیین ها چه. خب سردار اسد بختیاری که فاتح تهران هست در رأس یک شورا، در رأس یک مجلس عالی قرار میگیره و 300 نفر هم میان در این عمل میکنن. در حالی که دولت به سپهدار اعظم تونکابونی مالک قدرتمند گیلان سپرده شد. ببین چقدر جالبه. رأس اون شورا میشه کی؟ سردار اسد، انگلوفیله. رئیس دولت میشه سپهدار تونکابونی، این کیه؟ روسوفیله. دو قدرت که بر ایران استیلا دارن، هر کدومشون با هم دیگه یه بخش از اون قدرت رو میگیرن. پس این افراد میتونستن تو این ساختار قدرت عمل بکنن. اینجا ستارخان نمیتونه بره اونجا لزوما بشینه ها. بنابراین این الیت سیاسی رو دقت بکنید ها. دیدی مثلا یه عده میان میگن آقا پویا بختیاری مثلا چیزه، رهبر انقلاب، یا مثلا مجید رضا رهنورد، حرفای احساسی. آقا الیت میاد قدرت به دست میره. الیت خودتو معرفی کن، وگرنه تو میخوای مثلا بگی میخوایم بشیم لیبی و سوریه. اینجا الیتش دیدی کیه؟ این آقای سردار اسد بختیاری رئیس یک ایله، یعنی قدرت نظامی داره، طرف خودش الیته. بعد انگلوفیل هم هست. ایران بین دو قدرت روسیه و انگلستان تقسیم شده دیگه تو اون مقطع. خب پس انگلیسی‌ها هم راضی‌ان. پس شطرنج قدرت بین‌المللی هم با اینا مشکل خاصی نداره. از اون رئیس دولت کی میشه؟ یا آدم پولدار، ملاک، الیت اقتصادی. سردار اسد بختیاری الیت نظامیه، اویی که الیت اقتصادیه. ای با روس اوکیه، او با انگلستان اوکیه. اینا میشینن رأس مجلس. پس همینجوری بر اساس هیجانات نیست. وقتی میگیم انقلاب الیت میخواد، الیتش الان کاملا داریم میبینیم. تاریخ هر انقلابی تو این 3 سال بررسی کردن اینا همینه. به هیچ عنوان اتفاقات مثلا عجیب و غریبی در جریان نیست. هر کدوم از بازیگران منافعشون کاملا قابل فهم، منطقی منافع داره پیگیری میشه. رهبران منتخب مشروطه خواهان پیروز شامل یک ملاک روزوفیل و یک رئیس قبیله انگلوفیل شدند. مطلبی قابل تأمل. پس از مرگ نخستین نایب السلطنه در سال 1910 جانشین او ناصرالملک بود، شاهزاده‌ای که در انگلستان تحصیل کرده بود. به عبارت دیگر انقلاب بیشتر رنگ و بوی لیبرال پیدا می‌کرد تا مردمی. به زودی بیشتر به جای مذهبی طعم ملی گرایانه پیدا می‌کرد. ببین زمانی که اینا تهران رو میگیرن یه سری اتفاقات دیگه داره عوض میشه. دلیل این که ما تهران رو گرفتیم دیگه به اون معنی جنبش‌های مذهبی نبود. تو موج اول انقلاب مشروطه اون دو سید طباطبایی و سید بهبهانی با پولی که انگلیسی‌ها میدادن به سید بهبهانی، اینها باعث میشد یا مثلا عکس نوز رو در یک بالماسکه با لباس آخوندی، یا آخوندی از انگلیسی‌ها پول گرفت این عکس رو داد بیرون دیگه، یا تو میاد که بعد تو سفارت انگلیس می‌نشستن و اینا. یعنی اون دلایلی که باعث میشد تو اون توازن قدرت شیخ فضلالله بیاد و متمم قانون اساسی بیاره و اون بحث اسلام اینقدر قوی باشه و اینا، چون توازن منطقی نیروهای اون زمان این بود. حالا اومدیم جلوتر،
یه سری ملیون مسلح پایتخت رو فتح کردن، باید متناسب با شطرنج اخیر قدرت بازنگری بشه و کدبندی بشه در قانون. داره میگه از این به بعد داشت میرفت به این سمت که دست لیبرال ها و ملیون قوی باشه، چون متکی بر یک جنبش مسلحانه برای فتح تهران بود دیگه، علیرغم پیوندهای پارادوکسیکال که با قدرت‌های امپریالیستی داشتن. اینجا خیلی جالبه، خیلی خوشم میاد از این بخش. میگه بابا تو رئیس اون مجمع شده سعدالاسد بختیاری که انگلوفیله، رئیس دولتش هم شده تونکابونی که روسوفیله. خب تو چجوری ملی هستی؟ همه اینا با هم هست. عجب. پس تو چجوری نیروی ملی هستی وقتی که انگلوفیل و روسوفیلی؟ پس ملی گرایش اون خلوص کامل هم نداره، پارادوکسیکاله. اگر انگلوفیل و روسوفیل نبودن که نمیتونستن بیان اونجا بشینن. اگر که سعدالاسد از اون پایین کشور شروع میکنه میاد بالا، تهران رو فتح میکنه تقریبا بدون خونریزی، خب نباید انگلیس یه کنار کاری گوشه چشمی به این مسئله داشته باشه؟ باید داشته باشه دیگه. در عین حال واقعا سعدالاسد نیروی ملی هم هست. پس اینا همه با هم در حالت وضعیت شکننده، بند بازی، انگار داره بند بازی میکنه طرف. آنهایی که به حمایت از محمد علی شاه متهم بودند همگی در خطر قرار گرفتند. بعد از اینکه تهران فتح شد، روزگار تاریک هم پیالگان استبداد شد، از جمله شیخ فضلالله و نوچه ها و کاسلیسا و اینا همه دیگه بدبخت شدن، چرا که تهران مسلحانه فتح شده. آنهایی که به حمایت از محمد علی شاه پرداخته بودند در خطر جدی قرار گرفتند. در رأس آنها شیخ فضلالله نوری بود که بزرگترین عالم تهران در آن زمان بود. او برای اطمینان از جان خود برای مجتهدان نجف تلگرافی فرستاد. پاسخ آنها این بود: ما نمیتوانیم تضمینی به شما بدهیم، فقط ملت ایران میتواند امنیت کسی را تضمین کند. عجب تلگراف خطرناکی. چرا این تلگراف را علمای نجف به شیخ فضلالله زدن؟ علمای نجف میان رو بودن اکثرشون و همراهی کردن با انقلاب مشروطه. یه دلیل دیگه هم پادرمیانی دائمی دو سید بود دیگه، سید بهبهانی و سید طباطبایی و روحانیونی که با انقلاب مشروطه همسو بودن. اینجا علمای نجف یه سری ارتباطات خاص دارن، حتی با ستارخان. ستارخان یه مقداری باورهای مذهبی هم داشت، البته از دوز و نوع خاص و خفیفی بود. ایشون بیشتر یه آدم لوتی مسلکی بود. لوتی ها برای خودشون یه مرامی داشتن، عیاری و از این چیزا، ولی خب از مذهب کاملا جدا نبود. یه ارتباطاتی داشتن. یه سری شیخ و میخ و اینا هم تو تبریز بود، اینا با نجف ارتباط داشتن. علمای نجف هم اونها بیشتر دنبال این بودن که دل مردم رو به دست بیارن، چون خمس و زکاتشون برسه. اونا به اون معنی تحت تاثیر بازی قدرت در ایران نبودن، دنبال این بودن که دل مردم ایران رو به دست بیارن. چرا؟ من از رو کتاب خوندم اینا یه بخشش حرفای منه که از لحنم باید متوجه بشید، یه بخشای عین کتاب میخونم که اونو بیشتر باید توجه کنید. اصلا خیلی نمیدونستن تو ایران چه خبره، فقط میدیدن هر طرفی مردم میخوان برن تایید کنن که مردم خوشحال باشن، خمس و زکات برسه. این عین متن کتاب بوده. پس زمانی که مردم ایران دارن میرن به سمت انقلاب مشروطه، منافع علمای نجف چیه؟ که با مردم همراه باشن. منافع فضلالله چیه؟ اینه که با شاه همراه باشه. چرا؟ چون ایشون روحانی درباریه، حق حساب میگیره، معامله جوش میدن، کارهای دیگه میکنن، امضای یه دونه روحانی رو میخواد. خب من معیشتم، اموالم، اینا همه به خاطر وابستگی به شاه، معلومه که من باید مخالف. پس نگاه میکنید تمام این بازیگران صدر تا ذیلشون بر اساس نفع شخصی کاملا منطقی حرکت میکنن. درسته که مذهب براشون مهمه برای قشر روحانی، ولی این میتونه چی؟ به لحاظ تاکتیکی مذهب چیز الاسته، نه چیز قابلیت ارتجاع اینا داره، میچرخه. یه تفسیری از اینور میکنی، تفسیری از اونور میکنی. شیخ فضلالله فتوا میده که هر کس مشروطه بگه اصلا کافر است و از این حرفا، ولی اون یکی که در نجفه نیازی نیست از این فتوا بده، میگه من مردم راضی کنم که خمس زکات برسه، هرچی اصلا مردم دوست دارن. فضلالله ننه مرده تهران که فتح میکنن بدبخت میشه، به نجف میگه بابا شما آیت الله های معروف تری هستید، یه فتوای چیزی بابا بذارید من نابودم نکنن. پاسخ ببین چیه؟ میگه فقط ملت میتونه تضمین به کسی بده. فضلالله که توی سالها ملت نابود کرده. الان براتون میخونم که چه کارهایی کرد. الواتو بیاریم بهشون مشروب بدیم فحاشی کنن، آزادی خواهانو بریم بکشیم. یک موجود عجیب در میزان بزهکاری که همین فضلالله رو آقای خمینی و دیگران میکنن شهید و میبرنش بالا. اصلا عجیبا. حالا بابا اینا رو که دیگه دانشگاه کمبریج میگه، بهنام که نمیگه اینو. پس میبینی که دروغ بستن به تاریخ
برای اینی که برای خودت گفتمان درست بکنی چیز کاملا رایجیه. شریعتی بلند میشه گفتمان انقلابی رو رادیکالیزه میکنه، خمینی بلند میشه فضل الله رو دستی به سر و گوشش میکشه. اثر عظیم تاریخ رو میبینی چجوری میره جلو. اگه تاریخ اصلی رو ندونی همیشه قربانی قرار میگیری. فکر نکنید تموم شد، حالا خمینی یه دوره اومد به فضل الله دروغ بست دیگه اینا رو ولش کن. الان ملت ایران آگاهن. آگاه چی هستن؟ آگاه به چی؟ من خودم 10,000 تا ناآگاهی دارم، هر روز دارم یه کتابی میخونم از جهالتام کمتر بشه. آگاه به چی هستیم ما دقیقاً؟ من که نفهمیدم. بنابراین این توهمات که ما آگاه نه، آقا تا آخر عمرمون ما کاملا آگاه نیستیم. الان هم احتیاج داریم که تاریخ معاصر خودمون رو بدونیم، چون که بخش‌های مختلف نیروهای سیاسی فعلی دارن بزهکاری میکنن. همین امروز آنهایی که به حمایت از محمد علی شاه پرداخته بودند در خطر جدی قرار گرفتند. در رأس آنها شیخ فضل الله نوری بود که بزرگترین عالم تهران در آن زمان بود. او برای اطمینان از جان خود برای مجتهدان نجف تلگرافی فرستاد. پاسخ آنها این بود: ما نمیتوانیم تضمینی به شما بدهیم، فقط ملت ایران میتواند امنیت کسی را تضمین کند. روزها پیشنهاد حمایت از شیخ فضل الله دادند. خب پس وقتی علمای نجف بهش گفتن که دنبالت نیستیم، روسیه فهمید که بزنیم فضل الله رو بیشتر جذبش کنیم. فضل الله تا دیروز نوچه شاه بود، حالا دیگه مستقیم نوچه بشه. فضل الله مستقیما از شاه پول و دستور میگرفت، بزهکاری‌ها رو میکرد. روسیه گفت آقا یکاسش کن. ای بابا چه جوریه که مثلا انگلیس بلده به سید بهبهانی پول بده بر علیه من انقلاب بکنن، منم مستقیم ارتباط بگیریم دیگه، چه تکلف چرا ایجاد کردی تو کار؟ این چیزا فرد محترم آقای خمینی و جلال آل احمد این موجود فضل الله. ببین تاریخ اینقدر زیبا و با ارزشه چون به تو شاخص میده، اون خورشید رو میده دستت که آدما رو بشناسی. وقتی تاریخ رو دیدی کسی به تاریخ دروغ بست، خب این آدم بزهکاره. چجوری میخوای نیروهای سیاسی رو بشناسی؟ یه راه داره، به نظر من از بزرگترین راهاشه. خودشو به کدوم قسمت تاریخ وصل کرده و چقدر داره راست میگه راجع به تاریخ. وقتی خمینی فضل الله رو برمیکشه یا جلال آل احمد فضل، خب دیگه مشخص فضل الله از لجن ننگ تاریخ معاصر ماست. این ننگ رو تبدیل کرده به قهرمان، بعد روی قهرمانی میخوام وایس. خب معلومه ما تباه میشیم. یعنی این تاریخ یه چیز عجیبه، یعنی هم دونستنش مهمه، هم امروز تو بتونی چراغ راهنمای بزرگ. به نظر من مهمترین بحثی که ما داریم و شاخص دست ماست تاریخ. ببین کی اولا به تاریخ دروغ میبنده، این دیگه فاسدترین فرد. بعد ببینید این که به تاریخ دروغ نمیبنده با داره اسم کیا رو میاره، خودشو داره به کجا وصل میکنه. این به تو میگه که این آدم کیه و چیکار است. اگه به تاریخ دروغ میبنده که بزهکاره، از توش خمینی و خامنه‌ای در میاد. اگه به تاریخ دروغ نمیبنده راست میگه، بازم خودشو وصل میکنه مثلا چه میدونم به نواب صفوی. خب میفهمی طرف تروریسته، احمد کسروی رو کشته، دیگه روشن این آدم کیه. روزها پیشنهاد کردند که از تو حمایت میکنیم. او با خشم از برافراشتن پرچم آنها بر فراز خانه‌اش امتناع کرد. روزها بهش گفتن آقای فضل الله ما بلدیم یه کاری کنیم جون در امان باشه. گفت چی عمو جون؟ گفت پرچم روسیه رو میذاری تقی بالا سر خونه، میشی تحت حمایت ما. فضل الله گفت با من آدم بی آبرویی هم نه اینقدر دیگه مستقیم زیر پرچم روسیه نمیتونم بابا جون. شما مسیحی هستی، با من آدم داغونی هم ولی پشت پرده یهو مثلا بریم پرچم روسیه بالا سرمون باشه. تا حالا گفتیم اینا مسیحی ان ما اسلامیم، ما یکی سگ نجس این چیه او کوفته، اینا اینجوری هم مثلا دست باشون بدی حرامه. بعد من یهو بیام زیر. بنابراین دوست داشت دونه خودشو حفظ بکنه ولی نتونست پیشنهاد تحت الحمایه روسیه رو بپذیره، چون با تمام اون هویت مذهبیش مخالف. بنابراین در مورد نتونست دونه خودشو با رفتن زیر بیرق روسیه حفظ بکنه. روحانیونی که به نوری نزدیک بودند به استانها فراری شدند. برخی تو پرانتز به زیارت رفتن. به زیارت تو گیومه قرار داده، بخوانید در رفتند. بله بهتره بریم زیارت بچه‌ها، اصلا اوضاع خوب نیست. تا دیروز آزادی خواهان رو می‌کشتیم، امروز میریم زیارت، اوضاع خوب نیست. خود این نوری چیکار کرده؟ یه خود تقلا کرد، تلگراف زد، با روسیه صحبت کرد و اینا. بعد گفت آقا به هر حال من یه آبرویی دارم، من روحانی بزرگم، بعیده بیان منو بزنن زیر گوشم. میدونی خودش نرفت، یه تمهیداتی میخواست بیاندیشه که اوضاع خراب نشه، ولی فکرش هم به نظر من نمیکرده که ابیخ اعدامش کنن.
برخی روحانیون تو گیومه به زیارت رفتن، دیگران به سفارت روسیه پناهنده شدن یا به عثمانی رفتن. ببین تمام اینا کده. عثمانی چرا رفتن؟ پان اسلامیسم، اینا دنبال بس تفکر اسلامی بود دیگه. این عثمانی خود شیخ 2 هفته پس از استعفای شاه دستگیر شد. گویی به او فرصتی داده بودند برای فرار که استفاده نکرد. او به یک دادگاه انقلابی به ریاست روحانی دیگری به نام شیخ ابراهیم زنجانی، یک الهیدان بسیار پیشرو با ارتباط با محافل فراماسونری، احضار شد. خب دادگاه ها میخوان عوض بشن، کی رو میذاریم؟ محکمه ها معمولا اسلامی بودن. آره باشه آخوند میذاریم، ولی آخوند لیبرال. فکر کنم خامنه‌ای که اینو بشنوه خیلی اصلا آخوند لیبرال یه آخوند لیبرال میذارن بالا سر محکمه، اولین کاری که میکنیم که فضل الله رو برداریم بیاریم اینجا، چقدر جنایت کرده این فضل الله. پس کی محاکمه میکنه؟ یه آخوند که در این میان رئیس پلیس تهران شده بود. طبق گفته برخی از شاهدان در جریان محاکمه دخالت کرد، اقدامی که برای مسلمانان سنتی توهین آمیز بود، زیرا اقلیت‌های غیر مسلمان را محفوظ می‌دانستند از اینکه از هر گونه دخالت در وظایف قضایی کشور مسلمین. ببین یفرین خان اینجا که میگن دخالت کرد، تاریخدان چی میگه؟ میگه ادعا کردن دخالت کرد، در حالی که به نظر میرسه دخالت نکرد. ببین اینا بهتون بگم قضیه چیه، تمام نقناله. میخوان از یک عضو میخوام کثافتی به نام فضل الله آدم مظلوم بسازن، میگن اون مسیحی کثافت که ایرانی نبود دخالت کرد که کشتنش. نه اینطوری نیست، این دروغ آل احمد و خمینیه. یفرین خان بل رئیس پلیس رفته گرفته آورده دادگاهو کرده اعدام کرده، چیکار کنه؟ رفته اعدامش کرده. میگه مقامات مذهبی شیعه عراق عثمانی مورد مشورت قرار دادن و حکم رو تایید کردن. ببین این قسمت خیلی مهمه که متن کتاب میگه که حتی تلگراف زدن نجف هم تایید کرد حکمو. یک روحانی به نام آقای شیخ ابراهیم زنجانی رئیس جلسه است، اینقدر طرف حواس جمع و محافظه کاره، تلگراف میزنه علمای بزرگش نجف، اونا هم حکمو تایید میکنن. پس اینی که خمینی اینجا میاد میگه که یه آدم فاسدی اومد یه شیخ مظلوم ما رو کش، حرفش بیخوده، حرف بیخودی زده ایشون. چرا با علمای نجف فوش نمیدی؟ اینا که بزرگترین علمای زمان همون زمان بودن، جرأت داری به اونها فوش بدی؟ برو به اونها فوش بده. شیخ فضل الله نوری در 31 ژوئیه 1909 در میدان توپخانه در برابر چشمان جمعیت به دار آویخته شد. حکم اجرا شد. خب از اینجا به بعد شکاف بین لیبرال ها و روحانیون بزرگ و بزرگتر میشه. درسته که روحانیون طرفدار انقلاب مشروطه بودن، بخش بزرگیشون، به جز اون افراد وابسته به حکومت، ولی تو از اینجا دیگه شروع کردی یک روحانی معروف رو اعدام کردی. بعد بعضی از رهبران روحانیون مثل سید بهبهانی که از رهبران مشروطه بود، حالا درسته طرف فاسد بود، از انگلیسی‌ها پول میگرفت، تو اونو ترور کردی. بعد بعضی از روحانیون هم تو روشون تو مجلس نگاه میکنی میگی بابا رو بوق بزن، مگه اینجوریه که تو اسلام بازی واسه من در بیاری؟ بله تو موج اول مشروطه سازماندهی‌های شما موثر بود، الان دیگه برای بچه‌های ملی تهران رو فتح کردن، میخوان ببرش سمت لیبرالیسم. ببین حرف خوبیه ها، اصلا مطلوب امروز خود من همین اینه، ولی یه اشکال جزئی وجود داره. قدرت اجرایی این نیست. بخش بزرگی از مردم مذهبی هن. بعد تو میای ائتلاف تو با اینا میشکنی، کی برنده میشه؟ قوای خارجی، روسیه. اعدام نوری باعث شد علمای معتدل کم کم پا پس بکشن. حتی اگر با نوری مخالف بودند، آنها احساس می‌کردند که طرفداران یک نظام غربی آمده که برای از میان بردن مسلمانان تردید نخواهد کرد. یعنی روحانیون معتدلی که قبلا با جنبش مشروطه بودن دیدن اوضاع اصلا خوب نیست و این حرفم هر روز تایید میشد. اگر این مجلسی که رفته بود لیبرال شده بود میرفت جلو، کار تموم بود. شما یه شاه 11 ساله داری، 11 سالشه، رئیس دولت، همه چیز درست، انگلوفیل و روسوفیل هم بودن، ولی نهاد مجلس تقویت شد، قدرت دست لیبرالا. خب همین ادامه بدی ایران میشه سوئیس، میشه آمریکا. ولی خب اینجوری جلو نمیره، چون اکثریت مردم در اون زمان دل در گرو پروفسور روحانیت دارن. اینو میخوای چیکار کنی؟ دفعه بعدی دیگه نمیان تو خیابون به نفع جنبش، به سرخوردگی میرسن. زمان میبره. به لحاظ فرهنگی تو با اینا رو از اسلام طلاقشون رو بگیری، طلاق مردم خیلی میدونی چند سال این لامصبا تبلیغ کربلا و گلوی بریده
علی اصغر رو چی کردن که الان محصولش رو درو میکنن. شما ظرف مدت کوتاهی تهران رو فتح کردی میخوای نسخه دین رو بپیچی؟ خب نمیشه که. تاریخ نگاری ایران منعکس کننده خصومت مشروطه خواهان نسبت به شیخ فضلالله نوری است که نمونه از یک عالم دینی بسیار محافظه‌کار منظور آدم چیزه، عقبگرای ارتجاعی. افکارشو میخونیم، افکارش منفجرن ها. مثلا مدرسه درست میکنن میگه فاحشه خونه است، عین حرفش ها. به مدرسه، چون به مدرسه نوین میگه شیمی و فیزیک یاد میدی، بی پدر مادر. این حرفای آقای نوری ها. فکر نکنید مثلا طرف انشتین بوده. خمینی فالوور اینه، شیمی و فیزیک یاد میدی، ای بابا بگو یهو بگو کافر شیم هممون. دخترها میرن مدرسه، این که فاحشه خونه است مدرسه نیستش که. اینا این عبارت این که نادان به کار میبره، یعنی کلمه محافظه‌کار میخوام بدونید که منظور یعنی حفظ منافع باندی روحانیت شیعه. در دهه 1960 جلال آل احمد مقاله‌ای می‌نویسد، فعال سابق کمونیست. نمیدونم چرا این فعالای کمونیست وقتی مسلمان میشن دیگه همه بدتر میشن. با یادآوری ریشه‌های روحانی خانواده خود و تمایل به ترویج تصویر تاریخی یک کشور محاصره شده، تفسیر تاریخی نوری را تغییر می‌دهد و به یک زندگی نامی تحسین آمیز که توسط نوه الهیدان ضد مشروطه منتشر شده بود استناد می‌کند. آقا این خود این نوری یه نوه داره، بلند میشه یه زندگی نامه می‌نویسه برای آقای نوری، دروغ و دبنگ. خب پروفسور دو عالم آقای جلال آل احمد استنادش به اینه. استناد جلال آل احمد به تاریخ کمبریج، به بحث‌های پژوهشی که نیست. یه کاسلیس یه چیزی نوشته استناد می‌کنیم بهش. از استناد بالاتر نوه خود ایشون گفته مثلا بابا بزرگ من آدم گنده فیلمه، اینم میگه عجب حرف درست زدی، همین استناد منه. بلند میشن یک دبنگ، یک دروغی رو نسبت به فضلالله نوری. پس اگه میبینی هر روز به تاریخ دروغ میبندن، به خاطر اینکه کارکرد داره. همین الان تاریخ اسلام به شما حاکمه، کل بحث. همین الان به ایران چی حاکم میشه من بدونم؟ مثلا یه عده میگن چرا تاریخ رو میخونیم، به خاطر که بحث عظیم گوشت کار اینجاست. بلند میشن تاریخ رو اول توش دست میبرن، بعد انقلاب اسلامی از اینجاها ریشه‌اش در میاد. خب یک زندگی نامه تحسین آمیز توسط نوه شیخ فضلالله نوری منتشر می شود که مورد استناد آقای جلال آل احمد قرار میگیرد. از آن زمان این عالم ارتجاعی به عنوان شهید گرامی داشته می شود. ببین خود کتاب میگه عالم ارتجاعی. به او میگویند قربانی غرب زدگی و چهره‌ای تنها در ابراز مخالفت با اروپایی معابی که در برابر جذابیت‌های امپریالیسم همه چیز خود را از دست داده بود. به به، اصلا طرف شد قهرمان کل کشور. این آقای فضلالله لذت بردی؟ الان یاد گرفتی چجوری سرنوشت تو رو منهدم میکنن؟ یک موجود کاسلیستی، یعنی طرف بابا بزرگش فضلالله بوده، بلند میشه قلم فرسایی میکنه که بابا بزرگ فاسد من خیلی آدم خوبی بوده. یک روشنفکر ابلهی به نام این آقای جلال آل احمد میگه این آقا نماد چیز بوده، حفظ ایران در برابر غرب زدگی بوده، این اصلا شهید بود، خیلی آدم مهمی بوده. بعد روی این دروغ جمهوری اسلامی رو میکشن بالا. امروز هم از این کارا دارن میکنن، صبح تا شب دارن هویت جعلی و گفتمان جعلی سیاسی خلق میکنن. فکر نکن تموم شده. و اکثر مردم ایران هم حالش ندارن که برن چک کنن. بله اینجا میگه جلال آل احمد میگه ایشون یه قهرمانی بود که در برابر غرب زدگی و جذابیت‌ها، یعنی فریب امپریالیسم ایستاد و از این حرفا. انقلاب اسلامی نیز به نوبه خود او را به عنوان پیشگام جنبش معرفی کرد، با وجود اینکه نوری از سلطنت مطلقه حمایت میکرد. عجب. آقا این نوری که نوچه شاه بود، که از شاه پول میگرفت، لاتولوتا رو مست میکرد، میرفت آزادی خان کتک میزدن، چاقو میزدن. این نوری که نوچه شاه دیگه. بعد تو ورداشتی نوری رو، انقلاب اسلامی کار کرده، نوری رو کردی رأس جنبش مردمی. آخه داریم هم چیزی؟ آره مردم مطالعه نکنن به همه کار وسط میکنن. کافیه یه مردم فکر کنه ما آگاهیم، تموم دیگه. این قربانیه، توهم داره، فکر کرده آگاهه. قناری رنگ میکنی، کلاغو میکنی، قناری رنگ میزنی میدی دستش، بهش میگی این آقای نوری هست. این چی بوده؟ این مظهر مبارزه با امپریالیسم بوده. لامصب شاه نوچه انگلیس بوده، این نوچه شاه بوده. کوتاه بیا.
این خودش نکبت وابسته بوده. انگار یهو شد ستارخان برا ما. انقلاب اسلامی نیز به نوبه خود فضلالله نوری را به عنوان پیشگام این جنبش معرفی کرد، با وجود اینکه نوری از سلطنت مطلقه حمایت میکرد و به طور قاطعانه رأی عمومی را رد میکرد. رأی عمومی یعنی رأی گیری. آقای نوری جلوتر میخونم نظرش این بود که اصلا مردم غلط میکنن رأی بدن، بابا جون به آسمان وصلیم ما. هم مثل مصباح بوده. بگو مصباح یزدی، شیخ فضلالله نوری، کپی پیستن. بعد اینو کردن پیشگام جنبش. به به. دو نکته‌ای که سیاستمداران اصلاح طلب مدرن نمیتوانستند بپذیرند. اصلاح طلب منظورشون نیروهای پیشروه، منظور نیروهای انقلابی پیشروه. کلمه اصلاح طلب یعنی ریفرم، می‌خواستن از این وضعیت مذهبی ما رو بیارن بیرون. میگه این چیزایی که آقای نوری میگفت که رأی مردم بی ارزشه و رأی اسلامه، این اصلا قابل قبول و قابل تحمل نبود برای انقلابیون اون زمان. حذف فیزیکی این عالم دینی شکاف بین روحانیت شیعه و روشنفکران ترقیخواه را تثبیت کرد. این اتفاق همچنین زمینه ساز شکست انقلاب مشروطه شد، زیرا به شدت شکاف بین اسلامیون معتدل و نیروهای سکولار و لیبرال را علنی می‌کرد. چندین رویداد نشان می‌دهد که چگونه روحانیت شیعه پس از 1909 از نهاد مشروطه فاصله گرفت. یک الهیدان ایرانی که در عراق زندگی می‌کرد به نام میرزا محمد حسین نائینی پیشتر یک رساله به زبان فارسی نوشته بود و با استدلال‌های اسلامی از مشروطه دفاع کرده بود. دقت بکنید، یک روحانی معتدلی که در عراق قبلا رساله می‌نوشته، مشروطه رو توجیه می‌کرده، از زمانی که به اسلامیون سخت می‌گیرن، ترور می‌کنن، اعدام می‌کنن، رساله رو پس می‌کشه. او با تمرکز بر موضوع دفاع از اسلام بر این باور بود که اصل نمایندگان مردم در قدرت و مشاوره پارلمانی و دیگر اصولی مانند عدالت اجتماعی و برابری در قرآن و سنت پیامبر یافت می شود. تا قبل از اینکه فضلالله رو بکشن، سید بهبهانی رو ترور بکنن و تو دهن آخوندا بزنن تو مجلس، این آقا کتاب می نوشت که اینا تو قرآن هست. همینا که اینا میگن اینا تو قرآن هست و تو سنت پیامبر. بعد چی شد؟ آقا دیگه گشتیم نیست. اسلام یعنی همین دیگه. اسلام یعنی مثل گروه مرتضی علیه، هر جور دلش بخواد. تو قرآن هست، فردا تو قرآن نیست. بله. به عبارت دیگر این نهادها با اصول اسلامی سازگارن، ولی پس از 1909 او ابراز پشیمانی کرد و نسخه های کتاب خود را جمع آوری و نابود کرد. این بخش رو کتاب به عنوان نماد پاپس کشیدن و غلط کردن روحانیون معتدل میگه. روحانیون تند رو و وابسته به خارجی که از قبل مثل فضلالله مخالف مشروطه بودن، ولی روحانیون معتدل دیگه ترسیدن. برای درک وضعیت روابط بین جناح‌های مختلف صاحب قدرت در نوامبر 1909 هنگامی که پارلمان دوم برگزار شد، سخنان یکی از نمایندگان لیبرال در خطاب به سید بهبهانی از رهبران مشروعه بسیار روشن کننده است. سید عبدالله بهبهانی که یکی از همون دو سید معروف بود، یه سید بود طباطبایی که بهبهانی که انقلاب مشروطه اول موج اول و اینا توش نقش بزرگی داشتن، موج دومو که برای بچه‌های ملی انجام دادن، ببین با خود این چجوری حرف میزنن، بعدش هم ترورش میکنن ها. ببین با خود این چجوری حرف، جمله رو نگاه. اگر فکر میکنید که میتوانید همچنان به دخالت در سیاست ادامه دهید، خود را فریب داده اید. اوضاع تغییر کرده. همانطور که هیچ کس برای نایب السلطنه حسرت نمیخورد و سمت آن را نمیخواهد، امروز هیچ کس حسرت آن را نمیخورد که در این کشور رهبر مذهبی شود. بهتر است که شما به مسائل دینیتان بپردازید و دیگر در سیاست دخالت نکنید. تفاوت بین قوانین دینی و قوانین مملکتی رو روشن میکنیم. جمله رو لذت بردید؟ روحتون شاد شد؟ یه لیبرال تو مجلس بهش میگه برو بوق بزن، میدونم یه دوره یه کارایی کردی، برو بمیر. این خلاصه کف خیابونش اینه که برو بمیر. حالا به کی میگه؟ به یکی از رهبران موج اول مشروطه داره میگه. چرا اینقدر دستش پر شده؟ نیروهای مسلح ملی تهران رو فتح کردن. آیا این حرف به حق 100% بیار من امضا کنم؟ آیا به موقع است؟ فکر نمی‌کنم. اینا رو با خودت لج می‌کنی، روسیه میپره وسط. خب توی همچین دشمن بزرگی، یک شیر بزرگ او پشت وایساده که همتون رو بدره.
تو بلند میشی مذهبیون هم اینجوری میترسونی. یعنی به لحاظ استراتژی و تاکتیک انقلابیون باید شطرنج بازی کنه. آقا همه دین 1400 سال داره شطرنج بازی میکنه، کلاهبرداری میکنه. خارجی‌ها 1400 سال دارن شطرنج بازی میکنن. بعد تو روش وای میسی، وقتی تو ضعف هستی بهش میگی واقعیتو و میزنه زیر میز بازی. ولی جمله درخشانه ها، جمله اصلا پرفکته، ولی متاسفانه قدرت پیشبرد این جمله نیست. سید دیگر محمد طباطبایی بود، بس همان کسی که نقش مهمی در آغاز بسیج مردمی در موج اول مشروطه داشت. پیش از مرگ احساس شکست را ابراز کرد. پس هر دو سیدی که در رأس کنشگران اسلامی و روحانیون باعث موج اول مشروطه شدن، عمیقاً گفتند ما غلط کردیم. چرا؟ چون لیبرال ها میخواستن ببرن ایرانو به سمت همون که ژاپن بشیم و از این حرفا که دیگه نهاد مذهب بره تو خونه ها. چی گفت؟ او به یاد آورد که پس از تبعید به مشهد وقتی به منظور شرکت در سیاست پس از فتح تهران مراجعت کردم، پارلمانی را دیدم اما تو گیومه، نه پارلمانی که میخواستم و فکر میکردم. یعنی این سید طباطبایی تو دور اولی که مثلا میان مریض به توپ میبندن میره مشهد تبعید میشه، دور دوم که پس از فتح تهران برمیگرده میگه آقا این اون مجلس قبلی نیست، تحویل نمیگیرن کسیو. این وضع رهبران روحانی مشروطه اول بود، موج اول مشروطه. وضع بقیه که دیگه روشنه. یعنی اینایی که حق چانه زنی دارن بعد بیاد دیگه من بسیج مردمی کردم که انقلاب کردیم، ولی نمیتونه. در سال 1909 برخی از علمای دینی همچنان به وظایف مقرر در ماده 2 قانون اساسی میخواستند بپردازند. یادتونه بند 2 متمم قانون اساسی بود که میگفت 5 تا روحانی مثل شورا نگهبان میذاریم اونجا، هر چی خلاف دین بود بزنن کنار، یادتون میاد؟ دیگه از این خبرا نیست. اینا فکر کردن که برن اونجا و بگن که ما این قانون اساسی رو میخوایم اجرا کنیم. یه اشکال جزئی هست، قدرت دست آزادیخواهانه و اینها آمادن که قانون اساسی رو بازنگری کنن. قرار نیست که دیگه شما هر کار دلت خواست بکنی و اسلام رو بیاری در قوانین اجرا بکنی. بنابراین قانون اساسی مشروطه بر اساس قوای میدانی همیشه اجراش متفاوت بوده. اینا میرن به سمت اینکه سکولارش کنن. میگه اینها همچنان در اون پوزیشن خودشون قرار میدادن و میگفتن میخواهیم برخی از تصمیمات پارلمان را حذف کنیم. 5 تا آخوند بر اساس بند 2 قانون اساسی مشروطه گفتن همین بند رو میخوایم اجرا کنیم. لیبرال ها گفتن خیلی امکانش نیست این اجرا کنید. قانونگذاران که در سال 1914 و پس از آن 1921 گرد هم آمدن مجبور شدن اجرای این ماده را هم کنار بگذارند، چرا که هیچ کس حاضر به اجرای این سانسورهای دینی و حذف‌های نهادی توسط نهاد روحانیت نبود. به نظر می‌رسید پشت به روحانیت و اسلام کردند. روحانیونی که در مجلس حضور داشتند بعداً برای انتخابات شرکت کردند. بعد این روحانیون هم خودشون قبلا تو انتخابات شرکت نمی‌کردن، همیشه باید باشن، ولی بعد از اون گفتن نه شما باید برید از مردم دوباره رأی بگیرید. پس می‌بینیم که کاملا داره میره به سمت اینکه سکولار بشه و کاملا داره میره به این سمت که ایرانیان عاقبت بخیر بشن، به قولی دیگه رستگار بشن. ولی یه اشکالی هست دوستان، قدرت نهاد مذهب جدیه، روسیه و انگلیس در کمینن. به محض اینکه میبینن نیروهای انقلابی تضعیف شدن میخ رو بر تابوت رویاهای آزادی ایران میکوبن. این هم از ائتلاف با اسلامیون.